که خاک سیهش بالین است، اختر چرخ ادب پروین است. گرچه جز تلخی ز ایام ندید، هرچه خواهی سخنش شیرین است. صاحب آن همه گفتار امروز، سایل فاتحه و یاسین است. دوستان به که ز وی یاد کند، دل بی دوست دلی غمگین است. خاک بر دیده بسی جان فرساست، سنگ بر سینه بسی سنگین است. بیند این بستر و عبرت گیرد، هر که را چشم حقیقت بین است. هر که باشی و ز هر جا برسی، آخرین منزل هستی این است. آدمی هر چه توانگر باشد، چون بدین نقطه رسد مسکین است. اندر آنجا که قضا حمله کند، چاره تسلیم و ادب تمکین است. زادن و کشتن و پنهان کردن، دهر را رسم و ره دیرین است. خرم آن کس که در این محنتگاه، خاطری را سبب تسکین است.